خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. یک ویدئوی آموزشی دیگر در سلسله مراتب دوره آموزشی دکتر مالی خدمت محمد عزیزم هستیم. سوالات نسل زد، نسل نوجوان و جوان ما رو به نمایندگی از شما نازنینان مطرح میکنن من باب برادر کوچکتون، توصیه های برادرانه که امیدوارم راهگشای شما نازنینان باشه. محمد عزیزم در خدمتت هستیم. هر سوالی هر مسئله‌ای هست بفرمایید. افتخار. سلامت باشید دکتر جان، ممنونم که این فرصت رو دوباره در اختیار ما دادید سوالا رو بپرسیم. افتخار ماست. اصلی ترین سوالی که برای این نسل پیش میاد دکتر همیشه اینه که با اون سوال کیستم و قراره چه کار کنم اتفاق میفته. خیلیا همین سوال رو میپرسن که من دقیقاً چجوری مسیرم رو پیدا کنم. مسیر دکتر فقط هم مالی نیست، مسیر هم شغلی خیلی میپرسن، هم خیلی میپرسن که زندگیمون اصلا چجوری باید پیش بره. یعنی اصلا این سوال خیلی کلیه، یعنی فقط نپرسیدن که نظر مالی یا حتی شغل، زندگی هم خیلی سوال میپرسن که دقیقاً مسیر زندگیمون رو چجوری باید بچینیم برای آینده. محمد جان، اتفاقا همین دیشب بود داشتم پیاده روی میکردم و داشتم آدم ها رو خیلی با دقت نگاه میکردم که مغازه ها شلوغ بودن، صنف های مختلف بود، آدم ها میرفتن میومدن. داشتم به این واقعا همین سوال فکر میکردم که هر کسی که داره هر کاری انجام میده واقعا در جهت علاقه و استعداد و ذات و تواناییش هستش یا نه توی این مسیر افتاده، توی این رودخونه زندگی جاری و ساری شده، یهو شده مثلا این کاره. قصاب رو نگاه میکردم، نونوار رو نگاه میکردم، متوجه شدم چقدر عطاری داریم، یه لباس فروشی خیلی خوب پیدا کردم بریم پیرهن‌های خوشگل ازش بخریم. داشتم نگاه میکردم این فروشنده ها واقعا خوشحالن. املاک رو نگاه کردم، آبی فروشی رو نگاه کردم، اینا واقعا خوشحالن، اینا کاری که دارن دوست دارن، این واقعا استعدادشونه، رسالتشونه، وظیفه‌شونه. احساس من این رو میگفتش که اکثر افراد اینگونه نبود، یعنی خوشحال خیلی نبودم. میوه فروش رو دیدم، قصاب رو دیدم، چلو کبابی رو دیدم، طلا فروش رو دیدم، احساس میکردم اینا واقعا اینقدر خوشحال نبودن و داشتم به این موضوع فکر میکردم که واقعا چی میتونه مهمتر از خودشناسی باشه و چی میتونه واقعا مهمتر از دنبال کردن یه آموزش خوب باشه، یه راهی باشه که انسان بتونه خودش رو بشناسه. هر چقدر یه نوجوان و جوان در جهت متوجه شدن ویژگی‌های خودش تلاش بکنه گل زده. یعنی هر چقدر که میتونه پیش روانشناس بره، شخصی بره، گروهی بره، کلاس‌های خصوصیشون رو بره، استعدادیابی بره، تست بزنه، MBTI رو تست بکنه، دیسکو تست بکنه، آناگرام رو بره تست بده، هر نظریه‌ای، هر تئوری، هر علمی در خصوص شخصیت شناسی، ویژگی‌های مثبتش، ویژگی‌های منفیش، افرادی که در بزرگ کردنش خیلی تاثیر بسزایی داشتن، مادر بزرگ، پدر، مادر، دایه، هر کی که هست ازش بپرسه من چیم خوبه، چه نقطه قوتی دارم، ایراد من چیه، عادتهای من چیه، فلان من چیه. هر چقدر یه نوجوان و جوان بتونه خودش رو بیشتر بشناسه واقعا موفقیتش بیشتر، اصلا زندگیش راحت تره. و چقدر حیف میشه که یک مرتبه ما گذشته رو نگاه کنیم ببینیم عمر تموم شده و خودمون رو نشناختیم و در جهت استعداد و تواناییمون قدم نذاشتیم. من خودم خیلی بر حسب راهنمایی هایی که میشدم توسط خانواده و اساتید و مربی‌ها و راهنماهایی که داشتم پیدا کردم علاقه و عشقمو و احساس میکنم هر کسی یا تجربه خیلی زیاد میکنه، هی میره رشته های مختلف، هی تجربه میکنه. یه چیزی که توی کشور توسعه یافته هستش، شما خیلی راحت میتونی از یه رشته تحصیلی بیای بیرون بری توی رشته دیگه. برای ما توی کشور ما مخصوصا برای پسرها این میسر نیست، برای خانم‌ها حالا میسر، مسئله سربازی نده، برای پسرها این میسر نیست و این یه مسئله خیلی جدیه که اهمیت فهمیدن این موضوع رو قبل از کنکور دادن خیلی زیاد میکنه.
شما توی کشور دیگه ممکن خیلی راحت یه ترم میری میخونی، میگی دوست ندارم، میری یه رشته دیگه. اینجا دیگه نمیتونی، دیگه تا تهش باید بری، وگرنه شما مشکلات سربازی و اینا میخوری و نمیتونی اون کار رو انجام بدی. بنابراین خیلی مهمه که افراد خودشون رو بشناسن و ببینن آقا این اثر انگشت منحصر به فرد بهر چه کاریه. اون مهمترین چیزی که جوان باید بهش برسه، مهمترین دستاوردیه که یک انسان باید بهش برسه. حالا بهش برسه ناخودآگاه میفته توی مسیر درست. وقتی کارش رو علاقه بهش داشته باشه، عاشق شدن رو یاد میگیره، علاقه من بودن رو میفهمه، زندگی با عشق رو یاد میگیره، با علاقه، با انگیزه، پر هدف، پر شور، پر نشاط بودن رو میفهمه. بعد دنبال اینه که تو همه چی همین کارو بکنه. دنبال اینه که حالا چه ماشینی دوست داره، چه همسری دوست داره، دوست داره فرزندش رو چجوری تربیت بکنه، چی از زندگی میخواد. میدونی همه اینا مشکلات حل میشه. ولی وقتی شما خودتو نشناسی، هر کاری با هر درآمدی هم که داشته باشی باز تو زندگی میمونی اصلا باید چیکار کنی. بعد فقط کار میکنی، درآمد به دست میاری، یعنی نمیدونی چقدر سیرت میکنه، نمیدونی چقدر سرمایه کافیته، نمیدونی اصلا چه زندگی میخوای، واقعا از زندگی چی میخوای. کجا میشه که بگیم آقای مثلا بردیا خوش‌زبانی راضی شد؟ وقتی شما خودتو نشناسی فقط در پی این هستی که هی خودتو سرگرم بکنی دیگه، هی این کارو بکنیم اون کارو بکنیم، یا نه هیچ کاری نمیدونیم، مثلا زندگی نمیدونیم چی میخوایم، فقط کار میکنیم، درآمد، پس‌انداز، سرمایه گذاری، همین. متوجه نمیشیم که آقا ما مثلا باید برای همسرمون وقت بذاریم، برای فرزندمون وقت بذاریم، برای خودمون وقت بذاریم، برای خانواده وقت بذاریم، کار خیر بکنیم، برای مردم وقت بذاریم. و کسی که نتونه خودشو نجات بده نمیتونه به دیگران کمک بکنه. و کسی تو این دنیا خوشبخته که میتونه به دیگران کمک بکنه. تمام این شغلایی که من دیشب و شب پیاده روی میکردم میدیدم همه اینا در جهت کمک به مردم دیگه. خب پس کسی میتونه خیلی موفق بشه که بیشتر بتونه به مردم کمک بکنه، نیاز بیشتری رو برطرف کنه، بیشتر خوشحالشون بکنه، خدمات بیشتری بتونه بهشون بده، کالای بیشتری بهشون بده. خیلی خوب، وقتی خودتو بشناسی میتونی نقشه آفرینی بکنی به جامعه. وقتی خودتو نشناسی شما میری توی کار و حرفه و خدمت و پیشه یه درآمدی کسب میکنی، نمیدونی دیگه خودتو نمیشناسی، تو سایر مسائل زندگی هم تصمیمات اشتباه میگیری، بعد ناراضی، بعد دائما بدوهای بی خود. خیلی مهمه که انسان متوجه بشه واقعا چه کاری رو دوست داره و چطوری میتونه به بشریت کمک بکنه. اگر اینو بفهمه تو همه زمینه ها میتونه موفق بشه. حالا دیگه دنبال یه همسری هستش که باب میلشه، دنبال یه زندگی هست باب میلشه، دنبال یه ورزشی هست باب میلشه، وسیله‌ای هست و همه چی واقعا سیر میشه و کافیه براش و شکرگزاره، میگه خدا شکر دین رو در اختیار من قرار دادی، من به این رسیدم، خدا شکرت. نه اینکه به این میرسه خود نمیشناسه خودشو، نمیدونم چی میخواسته، چون اینو نداشته میخواسته، حالا بهش رسیده بازم میبینه سیر نشد، دوباره میخواد. این ته نداره خواستن افرادی. درچه میفته توی این که انسان حریصه و دیگه ته نداره و عمر و جوانی و عشق و زندگی و همه چیشو یهو میبینه که باخته. یعنی فکر میکنه خیلی زرنگه و داره درآمد کسب میکنه، مال اندوزی میکنه، دارایی میگیره، ثروت اندوزی میکنه، یهو میبینه که چیزایی از دست داده که حالا با اینایی که داره دیگه نمیتونه به دست بیاره و این واقعا بده. و متاسفانه وقتی ما نوجوان و جوان هستیم این حرفا رو متوجه نمیشیم. این حرفا رو الان کسایی نشستن و گوش میدن که قشنگ میفهمن که شاید مثلا دیر شده براشون که میتونسته زودتر متوجه بشن و هیچ وقت دیر نیست. خیلی از افراد موفق دنیا تو سن 60-70 سالگی تازه کارهای جدیدشون رو انجام دادن. الان رئیس جمهور خیلی از کشورها تازه 80 سالشونه. حالا امید به زندگی برای ما 72 ساله یه بحث دیگه است. ولی برای اکثر افراد امید به زندگی 100-120 سال ایشالله. ما فقط ایشالله شو میگیم و امیدی خیلی نداریم. ولی
60 70 سال هم میتونه این کارو بکنه، ولی خود چه کاریه وقتی آدم عاقل باشه 15 سالگیش بیفته تو مسیر درست، مثلا بره 55 سالگیش رو بفهمه. خب بابا عاقل باشی که 40 سال قبل یا برگرد عقب، خب مسیر درست برو. برای چی اون 40 سال یه مسیری بری که دوست داشته باشی؟ و من داشتم به این موضوع فکر میکردم که واقعا خدا تو دل آدما مهر و محبت رو میندازه، وگرنه اگر فقط دنیای مادی باشه، مخصوصا هر چقدر هر نقطه کره زمین کمتر توسعه پیدا کرده باشه راحت تره. مثلا شما فرض کن الان ما برگردیم به زمان تارزان، خب کسی که جسم قوی داره و ذهن قوی داره خیلی راحت گیری میشه از آن میکشه بیرون، تموم دیگه. خیلی راحت تره نیازهاتو برطرف کنی. هر چقدر پیشرفت و توسعه و قانون و سختگیری و بازرسی و نظارت و اینا زیاد بشه، هی کار سخت‌تره دیگه. ولی وقتی که آزاد باشه ننه، برگردیم به زمانی که مثلا هیچ قانونی نیست و همه چی آزاده و این، خب کسی که جسم قوی داره و ذهن قوی داره، توانایی قوی داره، سریع گیری میشه، عذاب میکشه بیرون و تمام. خب چقدر آدم ها واقعا باید مهربون باشن، خدا به دل آدم میندازه که وقتی متوجه شدی در بین همه این آدم ها گیری به تو عذاب کشیدی بیرون، باز نری تنهایی خودت کیف کنی و لذت ببری، برگردی بیای دوباره تو جامعه بهشون کمک کنی. و چقدر معلم ها آدم های دلسوزی هن که میان میگن ببین این کارو نکن، این کارو بکن، این کارو نکن، این کارو بکن. چون یه معلم وقتی این کارو داره میکنه یا وقتی میگه تو برای این کار خوب نیستی، تو برای این کار خوبی، تو برای این بهتره، این داره چیکار میکنه؟ بازی رو به هم میزنه. همه افراد انگار گویی که در این اقتصاد دارن بازی میکنن دیگه، تو این زندگی دارن بازی میکنن. وقتی یکی پیدا میشه میخواد راهنمایی بکنه، یه سری از افراد میخوان راهنمایی نکنن دیگران، به خاطر اینکه هر چقدر راهنما کمتر باشه، آموزش کمتر باشه، آگاهی کمتر باشه، مطالعه کتاب کمتر باشه، آدم نادون بیشتره. هر چقدر نادون بیشتر باشه راحت‌تر میتونی سرش کلاه بذاری. میگه توانا بود هر که دانا بود. خب هر چقدر نادون بیشتر، خب توانایی کمتر. پس راحت‌تر میتونی سرش کلاه بذاری. خب معلومه که از معلم خوشمون نمیاد، از کتاب خوشمون نمیاد، از راهنما خوشمون نمیاد، از مربی خوشمون نمیاد. و اصلا وقتی میبینیم که یه معلم یه راهنما داره افراد رو راهنمایی میکنه، آگاهی میده، آقا این روش درست سرمایه گذاریه، این پسندازه، اینقدر حرص مال دنیا نزن، این کار کن، معلومه یه عده ناراحت میشن این وسط. چون اینا خوششون میاد که افراد نادون باشن. یعنی اگه شما 10 نفر تو زمین بازیه، یکی میخواد 9 نفر آگاه کنه، 4 نفر که فهمیدن نسبت به اون 6 نفر بیشتر میفهمن. حالا یکیشون که معلم بود میفهمه، نسبت به اون 5 نفر تعداد کم آوردم، نسبت به اون 5 نفر بیشتر میفهمن، نمیخوان اون 5 نفر بفهمن. به قول کاسبا میگن ما یکی رو گیر آوردیم. گیر میاری، هی سرش کلا میذارن دیگه. اون وقتی بیاد آموزش بهش بگی این 2 تا 4 تا این مارجین، این سود، این حاشیه سود، این بهای تموم شده است، این شکلیه، اون شکلیه، اینجا رو نگاه کن، این سایت و این اپلیکیشن رو ببین، و ببین چقدر آموزش ارزشمند و خاصه واقعا. مثلا شما آموزشی که اینجا وجود داره کجا میشه پیدا کنی؟ جایی نمیشه پیدا کنی که. چقدر ارزشمنده. تو دیدگاه یه آدم میاد تو زندگی داره همه پوست کنده بهت میگه، معلومه یه عده ناراحت میشن دیگه. شما ببین با سقراط چیکار کردن، پدرشو در بردن بدبختو. یعنی اگر ما عقل داشته باشیم الان ببین با امامای ما چیکار کردن دیگه. امامای ما داشتن راهنمایی میکردن مردمو دیگه. شما برو تو تاریخ رو با دقت نگاه کن، افرادی که اومدن راهنمایی کردن افراد رو چقدر سختی کشیدن، و چقدر مهربون بودن اینا، چقدر مهربون بودن. پس یه نوجوان و جوان باید بچسبه به کی؟ باید بچسبه به اونایی که مهربونن، دارن راهنمایی میکنن. یه نوجوان و جوان وقتشو باید بره بذاره برای کسی که آدم موفق و دلسوزیه، رفته ته خط وایساده، تموم شده، حالا برگشته دست میخواد بگیره اینا رو موفق کنه. خیلی ها محمد جان
که شما خودت یه برهه‌ای هیچی نمیدونستی، تلاش کردی به یه نقطه‌ای میرسی، دوباره برگشتی داری افراد رو کمک میکنی. یعنی الان وقتی افراد به موفقیت نرسیدن، به اون خواستشون نرسیدن، استعدادشون رو نمیدونن برای چه شغلی خوب هستن، خب به اینا میرسن، درآمد، سرمایه گذاری، پسنداز، بعد خونه، ماشین، نمیدونم مای املکش رو میگیره. خیلی باید واقعا مهربون باشه که دوباره برگرده تو جامعه. میگه من اینا رد کردم، ولش کن، میخوام برم مثلا دور دنیا بچرخم، میخوام برم یه کار دیگه بکنم، برم صبح تا شب مثلا بشم منچ بازی کنم، هر کار دیگری. این خیلی مهربونه اون فرد که برمیگرده و آموزش میده. نوجوان و جوان باید بره بچسبه به مربی، استاد درست، راهنمای درست، راهنمای دلسوز و آدمایی که در پی آموزش هستن. هی آموزش ببینه علاقه داره، ببینه عشق داره، ببینه دوستش داره، ببینه باهاش یکی شده، ببینه کیف میکنه باهاش، ببینه تفریحش حساب میشه، ببینه واقعا لذت میبره و با خودش ارتباط بگیره. یه نوجوان و جوان هی باید خودش رو بشناسه، با خودش ارتباط بگیره، هی باید یاد بگیره، تجربه بکنه، تست بکنه، بعد بفهمه برای چه کاری خوبه و بعد مسیر رو بره و واقعا به نظر من معلم بشه. کسی که به انتهای مسیر موفقیت رسید، به مرتبه استادی، پروفسوری رسید، بیاد معلمی بکنیم، بیاد یه مقاله بده در سطح بین‌الملل، یه کتاب بده در سطح بین‌الملل، یه دوره آموزشی در سطح بین‌الملل، یه کار، یه خدمتی رو به جامعه واقعا انجام بده. حالا همه نمیخوام معلم بشن، چون بالاخره اینم استعداد و ذات و اینا میخواد دیگه، یه خیرخواهی وحشتناک میخواد، یه مهربونی وحشتناک میخواد و خیلی بامزه است. شغل واقعا سختیه و خیلی عجیبه که سخته. یعنی شما ظاهر رو فکر میکنی که افراد دوست دارن بهشون کمک بشه، یه عده اینقدر نادونن که اصلا کمک نمیخوان، اون عده‌ای که خیلی میفهمند نمیخواهند دیگران کمک بشه. و مشکل معلم اینه که با اون عده‌ای که نمیخوان دیگران بفهمند درگیر میشه و اون بندگان خدا که واقعا به نیاز دارن که راهنمایی بشن، اونا یا نمیدونن که نیاز دارن، یا اگرم میدونن دنبالش نیستن دیگه. یهو میبینن عمر و جوانی و زندگی گذشت و هیچی به هیچ. یه نکته توی صحبت ها بود که نوجوان توی این سن نمیفهمه واقعا این صحبت. این خیلی نکته مهمی. آره واقعا. تو شرایطی که همه به قول شما یه سری آدم هستن که نمیخوان و علاوه بر اون یک سری رسانه ها هستن که اونا دنبال میکنن و توش راجع به این چیزا قطعا هست که دنبالش نرید و اینا. یعنی همه چیزا دست در دست هم میده که انگار یه آدمی نره دنبال آموزش. میخوام بدونم که توی خودتون اون موقع که نوجوان بودید چی باعث ایجاد انگیزه میشد که این مسیر رو برید؟ چی باعث انگیزه میشد که پیش یک استاد ماهر باشید، همیشه از معلمتون راهنمایی بخواید؟ چون یه چیزیه که خیلی هی جدا میکنن از نوجوانا الان. آره. میدونی به نظر من آدما به یه تلنگر نیاز دارن. حالا اگه خوششانس باشن این تلنگر رو یه انسان دلسوز بهشون میزنه، یه معلم بهشون میزنه، یه مشاور بهشون میزنه، پدر مادر میزنه، یه دوست میزنه، یه تلنگر که دانشش به دانجا رسید همین بدانه که نادانه. یا میره زندگی بهش تلنگر میزنه، میره مثلا 40 سال زندگی میکنه، 30 سال زندگی میکنه، 50 سال زندگی میکنه، بعد میگه از حاصل عمر چیست در دستم؟ هیچ. و از باقی عمر چقدر مانده است؟ هیچ. باختیم ما. یعنی یهو به خودش میاد که بابا این داریم تموم میشه، زانو درد شروع شد، کمر درد شروع شد، سرعت یادگیری کند شد، حافظه ضعیف شد، چشمون ضعیف شد، عینک نیاز داریم. ای بابا مومون کجا رفت؟ شکممون از کجا در اومد؟ این یهو تلنگر زندگی بهش میخوره. تلنگر زندگی که بهش بخوره تازه میفته دنبال این که آقا واقعا از آمدن و رفتن ما سودی کو و از بافته وجودی ما پودی کو.
این فکر کنم اشتباه خوندم. واقعا من برای چی اومدم، به کجا میخوام برم و میخوام چیکار بکنم. امروز صبح یکی از چیزا گفت، یکی از عاشقا گفت واسه من عاشق این شیخ خوندن هستم که وسطش غلط غلط میخونی با داد رفت. گفت غلط غلطش هم قشنگه. حافظه شعر من خیلی ضعیف شده از بس که ارسه مال دنیا زدیم. بنابراین این تلنگرها رو نیاز داری، یا زندگی بهت میزنی یا خود میزنی. بعضی هم که به قول پدر بزرگمون که اصلا میان و میرن و متوجه هم نمیشن چیه. آره یعنی اصلا در جریان نیستن اصلا کی به کی و چی به چه، که اینا معمولا عمر طولانی میکنن. چون نه چیزی اذیتشون میکنه، نه چیزی دغدغه‌شونه، نه ناراحتی دارن. شما وقتی که برات مهم نباشه دیگران دارن چی کار میکنن، می‌بینی چقدر عمر طولانی میشه؟ خیلی عمر طولانی میشه. الان ببین، حالا من نمیتونم مثال بیارم از فامیل، چون خود فامیل میشینه اینا رو میبینه. ببین الان مثلا یه آدمی هست مثلا میگه که 101 سالشه. خب این آدم 101 ساله نفهمید شوهرش اصلا کی رفت، پدر مادرش چی شدن، بچهش مثلا عروس کی شد، کی ازدواج کرد، اون کی بچه دار شد، مثلا نوش اصلا کی رفت، اصلا چیکار داره، بعد پسرش کی ازدواج کرد، بچه پسرش اصلا چی شد، کجا رفتن. به این وقتی شما یک آدمی باشی که خودخواه باشی و هیچکی برات مهم نباشه، می‌دونی چقدر راحت زندگی میکنی؟ شما وقتی که خودخواه باشی و هیچکی برات مهم نباشه، اصلا دغدغه چی داری شما؟ اصلا مسئله دیگه وجود نداره که شما یه دونه منزل مسکونی نیاز داری، یه دونه وسیله نقلیه نیاز داری و هر کجا دوست داشتی بری، یه دونه هم درآمد باشه فقط امرار معاش بکنی. اصلا کسی دیگه مهم نیست. شما فرض بکن که خودتی و خودت، همین الان خود شما تنها بخوای زندگی بکنی با شرایط فعلیت، آیا خوشبختی یا نه؟ بسیار خوشبختی. گفتی نه؟ نه. خوشبختی محمد. چرا؟ ببین فرض کن که هیچ دغدغه‌ای به جز خودت نداری. فرض کنیم که هیچ دغدغه‌ای نداره. بله تو اون شما شرایط هیچ دغدغه‌ای به جز خودت نداری. چون گفتی شرایط فعلی، گفتم با توجه به شرایط فعلی. نه شرایط فعلیت، فرض کن دیگه آدم مهربونی نیستی و میخوای خودخواه باشی. یعنی هیچ که به جز خودت برات مهم نیست و اصلا مسئولیت هیچ که به جز خودت شما نداری. اصلا شرایط فعلی زندگیت هیچ تغییر نکنه، فقط خودت باشی. ببین چقدر خوشبخت شدی. یعنی الان خیلی خوشبختی، دیگه کاری نداری که یه دونه خونه ای که برات کفایت بکنه رو میگیری و به فکر چی میشی؟ به فکر مصرف میفتی دیگه. خودت اصلا دیگه کسی وجود نداره، هاپوت هم وجود نداره که حتی طور مایی هم بخوای بهش بدی راحت شدی از دست اونم. ببین وقتی هیچکی نباشه شما ببین چقدر راحت زندگی میکنی، اصلا ببین چقدر یهو نیازات کم میشه، اصلا دغدغت ببین چقدر کم میشه. خب خودخواهی بخوای زندگی بکنی خیلی زندگی راحته و طول عمر بالا داره. اما چند سالمه؟ 36 سال. نگاه اینه 50 ساله ها شدیم. چرا؟ دغدغه دارم. من مهدی میگم بابا یه ذره مغزتو کار بنداز، اینقدر سوال میپرسی آخه. هم میگه تعدیل 6 ماه دوم چی شد؟ ببین الان من دغدغه‌م اینه که مهدی چه شکلی داره فکر میکنه. حتی یعنی برای من مهم نیست فقط این دانشو بگیره، نحوه فکر کردنش برام مهم. یکی دیگر رو صبح دعوا کردن گفتن آقا اصلا ادبیات دانشجویی نداری شما باید دانشجویی صحبت بکنی. یعنی برای من نحوه فکر افراد که جبر زندگی منه برای من مهمه. خب معلومه پیر میشی. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ معلومه پیر میشی، معلومه پوزت کنده میشه. مسئولیت پذیری میپذیری، برات شرکت ها مهم میشن، سرمایه گذارا مهم میشن، جامعه مهمه، کشور مهمه، مردم مهمن، همکارات مهمن، همه مهمن. خب یه نفر یهو این همه مسئولیت میپذیره، معلومه پیر میشه. پس ما باید انسان خوبی باشیم
به قول مادرم میگه اون زندگی به درد نمیخوره. اینکه آدم عمر طولانی داشته باشه خیرش به کسی نرسه به چه درد میخوره؟ نصفش عمر بکنه ولی به همه خیر برسونه. ما باید انسان خوبی باشیم. نوجوان و جوان باید در چارچوب و ستون اخلاق مداری و انسانیت خودشناسی بکنه استعدادیابی بکنه و خداشناس میشه. یعنی یه مسئله خیلی مهمی که وجود داره، اگر دنبال راهنما نره، اگر تلنگر بهش نخوره، اگر تو مسیر درست نباشه، اگر خودشو نشناسه، دائما آدم عصبی و ناراضیه. با اینکه خودخواه باز ناراضیه. حریص هم باشه که هیچی دیگه تموم شد. در نتیجه اصلا نمیتونه زندگی رو از زاویه دیده درست طی بکنه. کسی که میره دنبال این سوالی که من کیستم، چه استعدادی دارم، چه توانایی دارم، هی تو خودش غرق میشه، بعد خودش رو پیدا میکنه، خدای خودش رو پیدا میکنه، ناخودآگاه چارچوب اخلاق مداری و انسانیت و اینا استوار میشه، رو اون میاد، موفقیت رو به دست میاره. پس تلنگره مهمه که یک انسان میزنه، یه همکلاسی میزنه، یه اتفاق میزنه یا زندگی میزنه. اون تلنگره اگه خورد درست زندگی میکنی، اگه نخورد هیچی دیگه، هر کی از دنیای خودش زندگی میکنه. همه ما 1 کیلو و 500 گرم مغز داریم، ولی دنیای هر کسی با اون یکی کاملا متفاوته. دنیایی که بزرگتره، دنیایی که کوچیک‌تره، دنیایی که اولویت‌ها و خواسته‌هاش یه چیزای دیگه است و یکی چیزای دیگه است. یکی خودخواهه، یکی مهربونه، یکی دست و دلبازه، یکی خسیسه، هر کی، ولی همه یه مقدار مساوی مغز دارن. محتواش فرق میکنه. این درست‌تره. همه یه مقدار مساوی محیط مغزی دارن. خب دیگه این دیگه دست هر کیه که چه شکلی از این داراییش استفاده بکنه. پس یه نوجوان و جوان اینو باید بفهمه که بابا مهمترین چیزی که من دارم اینه. اگه از عقل و مغزش بتونه خوب استفاده بکنه برده. چجوری میتونه خوب استفاده کنه؟ بریزه توش. چی بریزه توش؟ اطلاعات. هر چقدر اطلاعات و آگاهی و زاویه دید و عینک‌های زندگی و اعتقادات و باورهای درست بریزه، این مغزه بهتر کار میکنه. شما یه کامپیوتر خیلی عالی داری اینجاست. خب این کی ارزشمند میشه؟ وقتی اطلاعات بریزی توش ازش خروجی بگیری. وقتی این همینجوری بیفته اینجا اطلاعات نریزی، چه ارزشی داره؟ هیچ. این ارزشش وقتی ارزشمند میشه که شما ازش استفاده بکنید. پس انسان وقتی ارزشمند میشه که از مغزش استفاده بکنه، از دلش استفاده بکنه، از چیزایی که خدا بهش داده استفاده درست بکنه، مخصوصا در جهت دیگران. تبدیل به یه آدم ارزشمند میشه که هم خوشحال، هم خوشنود، هم راضیه. در واقع چه شکلی باید زندگی بکنه؟ یه جور باید زندگی بکنه اعضای بدنش بگن آقا دمت گرم، واقعا هوای ما رو داشتی عالی زندگی کردی. هم کلاسیاش، دوستاش، خانواده‌اش، هم شهریاش، همسایه‌هاش، هم محلش، کره زمین، تک تک موجودات، تک تک لوازم، تک تک جامدات، میعانات گازی برای پالایشیاش، برای همه ازش راضی باشن. وقتی همه ازش راضی باشن واقعا درسته دیگه. وقتی که هیچ کی ازش راضی نباشه و به همه آسیب رسونده باشه و برای هیچ نقشی هم نداشته باشه، بعضیا میگن آسیب نرسونده به ما، سیب زمینی بوده، اونم به درد نمیخوره دیگه. اون سیب زمینی هم به درد نمیخوره. اون روز پدرم گفت زنگ بزن به فلان کسک بگو که این، گفتم بابا این بنده خدا سیب زمینیه، نه آسیب به کسی میزنه نه کار خیر برای کسی میکنه، اینو ولش کنیم بزنم چه سیب زمینی بودنش ادامه بده. و افرادی که سیب زمینی هستن من زیاد دیدم متاسفانه، نه دنبال خیر رسوندن نه آسیب میزنن. بعضیا نه آسیب هم میزنن خیر نمیرسونن، بعضیا خیر میرسونن آسیب هم نمیزنن. اینی که انتخاب افراد بنا به میزان دریچه نگاهشون تو زندگی که کی داره چقدر درست زندگی میکنه. ولی واقعا یه چیزی که مهمه اینه که یه نوجوان و جوان بفهمه هر چی که داره موقتیه، قدرشو بدونه. اون زمان دهه 20 تا 30 خیلی مهمه، 30 تا 40 مهمتر، 40 تا 50 مهمتر. تمام. از نظر من تو این 3 تا دهه هر کدومش کارهای مهمه تو باید انجام بدی، پرونده رو ببندی دیگه، بیشتر ببخشی نثار کنی تقدیم کنی، تمام. پرونده یادگیری عمدتاً بسته بشه.
یادگیری تا آخر اون باش. شطور کشته بشه در 20 تا 30. پرونده کار کردن و مال‌اندوزی و کسب ثروت و فهمیدن رازهای دنیا تمومش. 40 سالگی واقعا تبدیل به آدم بالغ بشه که خیلی چیزا رو بفهمه. و 40 تا 50 سالگی پرونده مسائل عاطفی تا همه رو بتونی بسته و قشنگ انجام بدی. یعنی یه عملکرد خیلی خوب با توجه به رابطه عاطفی عالی، رابطه خوب با فرزند، رابطه خوب با خانواده، رابطه خوب با همکار، رابطه خوب با جامعه. تا 50 سالگی همه رابطه عاطفی هم بسته، رابطه خوب با خودت، ورزش خوب، روان سالم، دیدگاه درست، همه چی. و از 50 سالگی به بعد ببخشید مالتو ببخشید، داراییتو ببخشید، فکرتو ببخشید، دیدگاهتو ببخشید، انگیزتو به همه چی ببخشید تا 120 سال. اگه تموم شد دوباره شروع کنی. اگه هم تموم نشد که ببخشید دیگه. اینم من خیلی دوست دارم به نوجوانا و جوانا توصیه کنم مطالب بگم، انگار که خودم 50 سال مثلا زندگی کردم یا مثلا 3 تا 50 سال زندگی کردم و گویی که خودم مثلا از 36 سالگی تا 22 سالگیم 10 سالم نیست، مثلا 12. ولی نه که خیلی زحمت کشیدم، من 4-5 ساعت خوابیدم، انگار خیلی زندگی کردم. یعنی احساس میکنم 100 سال زندگی کردم. فقط همش دویدم. اینه که خیلی هی دوست دارم ادوایس بدم، این کارو بکن، اون کارو نکن، این کارو بکن، اون کارو نکن، که ان شاءالله که کاری که میکنیم به لطف خود شما یه کتاب خیلی خوب در باب زندگی، مسیر زندگی من رو برای نوجوانا و جوانا بنویسیم. یه کتاب خوب با توجه به تمام ابعاد زندگی، مسائل مالی باشه، زندگی باشه، خودشناسی باشه، خداشناسی باشه، معنویت باشه. چون آدم بالاخره اون کار مورد علاقه‌ش رو پیدا کرد، همسر مورد علاقه‌ش هم پیدا کرد، ماشینش هم خرید، همه مایملکش هم به دست آورد. خب حالا بعدش چی؟ باید بتونی که از سطح این دنیای مادی بالاتر ببینی دیگه، دستاوردهای واقعی این دنیا هم بفهمی. تو بعد معنوی واقعا باید رشد بکنی دیگه. اینقدر باید رشد بکنی، خودشناسی، خداشناسی، مهربانی، بخشش، کمک کردن، تو ابعاد معنوی زندگیت واقعا به درجات بالایی برسه. اون موقع واقعا زندگی برات ارزشمند و قشنگ. مرسی. سوال بعدی این که خیلی ها میگن که با توجه به اینکه معمولا خانواده های فشار میارن که شغل ثابت برو پیدا کن، یه شغلی که یه بیمه بکنن و اینا، همینجوری خیلی ثابت پیش برو. ولی خب این یه راهیه که خیلی راه ساده و ساده ترین راهشه دیگه در واقع. جرأت ریسک کردنه با توجه به اینکه فشار خانواده هم هست روی نوجوان، این چجوری میتونن یکم طرز فکر جدیدتر توی خود، یعنی این همش وابسته به خانواده است؟ یعنی اگه خانواده بیاد بگه که بیا حالا شما کارآفرین شو، کارآفرینی تو انجام بده، متفاوت میشه از اون آدمی که خانواده همش گفتن برو کار ثابت انجام بده؟ یا نه این اصلا یه چیز ذاتیه، باید درون آدم باشه یا باید روش کار بکنه؟ این دغدغه نوجوانا اینه. الان میپرسن واقعا، میگن که به ما میگن برو شغل ثابت پیدا کن، ولی ما مثلا دوست داریم یه کار بزرگتر انجام بدیم، بریم یه کار خفن انجام بدیم. ببینید، کسانی که دوست دارن کار بزرگ انجام بدن باید ابتدا بزرگ بشن. برای اینکه بزرگ بشن یکی از کارهایی که باید بکنن خاکخوری و شاگردی. پس شما شک نکن اگر میخوای کارخونه دار بشی باید یه مدت کارمند باشی، بعد بری خویش‌فرما بشی، بعد سرمایه گذار بشی، بعد کارآفرین بشی. این سلسله‌شو پله پله‌شو باید رد کنی. من اگه خودم مثلا تجربه کارمندیمو نداشتم هیچ موقع نمیتونستم به این صورت تحلیلگر بشم و سرمایه گذار بشم. خب من خودم معاون مالی اداری بودم، مدیر مالی بودم، صورت‌های مالی تهیه می‌کردم، گزارش مالی تهیه می‌کردم، حسابرسی انجام میدادیم، بعد با بازرس بیمه برخورد می‌کردیم، گزارش تهیه می‌کردیم، ممیزی مالیاتی انجام میدادیم، با ممیزا ارتباط داشتیم، هی دفاعیه، هیئت بدوی، هیئت تجدید نظر، هی برو بیا الحاقیه ماده فلان، تبصره فلان. این دوران کارمندی خیلی مفید بوده، دستاوردی داشته که الان بنده میرم تو کدال
یه گزارش مالی باز میکنم، میشه لایو شاهکار دیروز که برای اولین بار در سطح کشور شما یه همچین سطحی از تحلیلگری رو داری ملاحظه میکنی، ارتباط بین گزارشات مالی که میگم این عدد اینجاست، این با این جمع شده، از این کم شده، به این رسیده. مثلا هم چیزی شما تا به امروز ندیدی اصلا. خب ببین این به خاطر اون تجربه است. پس اگر کسی میخواد به مراتب موفقیت و بالا برسه، باید پله پله شاگردیشو رد بکنه، باید همه مراتب رو طی بکنه بتونه به اونجا برسه. حالا یکی از مثل بنده میگه آقا 7 سال بیمه کارمندی بستمه، من از 17 سالگی کار کردم تا 28 سالگیم، یعنی تقریبا 11 سال. 7 سال بیمه رد شد، مابقیش بیمه رد نشد. خب مهمم نبود برام، ولی توی اون 11 سال واقعا کارهای بزرگی کردم، تجربه‌های بزرگی به دست آوردم و اطلاعات بسیار بسیار خوبی. مثلا به مدیر مالی میگفتم استاد من الان اینو صورت جای مشرق رو نمیتونم تهیه کنم. گفت خب باید بری ارشد بخونی بتونی تهیه کنی، باید بری میانه دو سازمان حسابرسی بخونی باید بتونی تهیه. من میانه دو رو ما میخونیم میگفتیم این که توش نبود، میگفت باشه حالا باید بری مثلا پیشرفته یک رو بخونی که این پیش نیازش میانه دو بود. یعنی هی من هول داده شدم به مسیر اینکه یاد بگیرم، انگیزه بگیرم، به خاطر اینکه کار میکردم. چون کار میکردم دائم در پی یادگیری بودم، پس کار و تحصیل همزمان با هم بود. چون سنگین کار میکردم و تحصیل میکردم باید ورزش میکردم به خاطر اینکه بکشه بدنم. چون سنگین ورزش میکردم، کار میکردم و تحصیل میکردم، گاهی خسته میشدم، با مطالعه آزاد میکردم. در چه مطالعه آزادم خیلی زیاد. حالا یه باره گیر میدادیم روانشناسی بخونیم، یه باره گیر میدادیم نجوم بخونیم، یه باره گیر میدادیم فلسفه بخونیم، تاریخ بخونیم، رمان بخونیم و الی آخر. بنابراین این که یه پدر مادر میگه دنبال کار ثابت باشه، ما میریم دنبال کار ثابت. حالا چند سال که سپری کردی، شما به اون مرحله که رسیدی دیگه باید تصمیمتو بگیری. مرحله‌ای که تجربت کافیه، دانشت کافیه و سرمایه‌اش هم داری. در واقع یعنی چی؟ شما مثلا میگی آقا من کارمند نمیخوام بشم، میخوام بشم کارآفرین. خیلی خوب، کارآفرینی چند تا ستون اصلی داره. 1 مدیریت وجوه نقد و سرمایه. 2 توانایی قرارداد بستن با کارمند، با شهرداری، با بیمه است، با مالیات، با بانک، با هر کجا که هست. 3 مدیریت منابع انسانی. 4 تخصص ارائه اون کالا و خدمات. باید همه‌شو داشته باشی. نمیشه که طرف مثلا مفلس باشه بگه من میخوام کارآفرین بشم. نمیشه دیگه. مثلا آقا ما تو پارکینگ شروع کردیم، بابا برو خوش تو پارکینگ شروع کن. من از این کارا فهم و درکم نمیرسه. حالا میدونی چرا؟ به خاطر اینکه بنده دنیا رو از دید معلمی میبینم. ببین من میگم آقا من وقتی باید بیام آموزش بورس بدم تهش وایسم دیگه. مثلا من هیچ موقع آموزش پول هوشمند ندادم که آقا شما برید پیدا بکنید که عزیزان دارم این کار کنید پول هوشمند رو برید پیدا کنید. من خودم پول هوشمندم بابا جان. ببین هیچ موقع این اصلا به ذهن من خطور نکرده که ما بریم یاد بگیریم که مثلا پول هوشمند پیدا کنیم. پول هوشمند کیه؟ من خودم پول هوشمندم. این حرفا یعنی چی؟ وقتی که یه تجزیه و تحلیل صورت میگیره میگیم ارزنده است، جذابه، تمام پروندهش بسته است. ببین من نمیتونم مثلا اینو تصور بکنم که مثلا برم الان یه کارخونه رو بخرم یا یه کارخونه داری بکنم و بگم ما مفلس بودیم مثلا با قرض قله راه انداختیم، مثلا با ربع گوجه مثلا شروع کردیم. اینا رو من نمیتونم، چون من از دیدگاه یه معلم به دنیا نگاه میکنم. میبینی یه موقع از دیدگاه کارآفرین میگه ما خوردیم زمین صفر شدیم دوباره شروع کردیم صفر شدیم هیچ صفر شدیم هیچ صفر شدیم. خب چه کاریه؟ یه بار یه زمان اینو شروع بکن که دیگه نیاز نباشه صفر بشی. متخصص داشته باش، مشاور مالی داشته باش، ارزیابی ریسک بکن، تنوع بخشی انجام بده، اسکیلتو متوجه بشی که زیاد کنی که کم کنی تا کجا. هی نیاز نیست این کارو راه بکنی که بذار به مرتبه استادی تو کارآفرینی برسی بعد کارآفرین بشو. به عرض من اینه، من مخالف اینم که شما بری تو مسیر کارآفرینی هی آزمون و خطا کنی. چه کاریه؟ شما یه کارمند بشو، با کارآفرین در ارتباطی، مشکلات و معضلاتشو ببین، بیمه‌شو ببین، مالیاتشو ببین، شهرداریشو ببین، مجوزشو ببین، هزینه آب و گازو ببین، اجاره رو ببین، هزینه حقوق دستمزد رو ببین، مشکلات پرسنلی رو ببین، همه رو ببین. بعد سرمایه هم ببین، سرمایه در گردش، سرمایه ثابت، همه رو ببین.
خیلی خوب، الان به اون شرایط رسیدی، خودت میتونی این کارو بکنی، بسم الله برو الان خودت این کارو بکن. نه اینکه مثلا شما اینا رو ندیده پاشی بری بگی که ما از صفر شروع کردیم، از توی مثلا پارکینگ بودیم و کاراشو با کردیم شروع کردیم. آقا چه کاریه بابا جان؟ من اعتقاد دارم محمد جان شما یه کاری رو یا درجه یکی شروع میکنی یا نباید شروع بکنی وقتش نرسیده. پس پدر مادر توصیه درستی میکنه که برو دنبال شغل ثابت کارمندی و اون خاکخوری و کارمندی و شاگردی و اینا واجبه. حالا چرا کارمندی طرف میگه آقا من میخوام برم مثلا تعمیرگاه ماشین بزنم، میگه برو شاگردی کن دیگه. باید بره بکنه. این نمیتونه بدون شاگردی بره تعمیرگاه بزنه. کما اینکه شما در مسیر رشد معنوی هم نمیتونی میونبر بزنی. شما اگر بخوای به مراتب بالای معنوی برسی، اینا هی پله پله است. هی پله پله است، باید بتونی اینا رو رد بکنی، وگرنه به اون مرتبه بالای معنوی نمیرسی. هر مرتبه معنوی رو که رد میکنی میری مرتبه بعدی، آزمونای سخت‌تر، سختگیری‌های بیشتر. اینجا هم همینه. دنیای مادی هم موفقیت پله پله است. اگه کسی موفقیت رو با نردبون یا آسانسور میره بالا، با نردبون آسانسور هم میره پایین. بعد دوباره باید شروع بکنه رفتن به بالا. اینه که توصیه پدر مادر خوبه. و اینکه کلا مشورت از همه بکنن. این مشورت کردن یه بحثه، تصمیم گیری یه بحث دیگه است. نوجوان و جوان معمولا مشورت کم میکنه. فکر میکنه حتما مشورت بکنه حتما باید گوش بده. نه، مشورت بکن، کار خودت رو بکن. مشورت کردن یک خصلت افراد موفقه. و کتاب باشگاه 5 صبحی هم خیلی خوبه برای نوجوانا. هم صبح زود بیدار بشن، بی خود تا نصف شب نشن چرت و پرت نگاه کردن. همین که به اصطلاح منظم باشن. یادم پدر بزرگم صبح زود بیدار می‌شدیم، نمازشو می‌خوندیم، می‌رفتیم توی پیاده روی، می‌رفتیم پارک توی ستارخان. با بابازایی خونه ها چیه مثلا اینا چراغ روشن، گفت پسر اینا افراد موفقه، اینا نشستن تا صبح دارن کتاب میخونن. الان با این پیشرفت تکنولوژی هر کی تا صبح بیداره داره چرت و پرت نگاه میکنه. برای همین بهتر اینه که شب زود بخوابی، صبح زود باشی. صبح زود که باشی هیچکی نیست. صبح زود بهتر از شب بیداریه از نظر من حالا. ولی در مجموع افراد شخصیتاشون متفاوته، طیفشون متفاوته، دیدگاهشون متفاوته، جامعهشون متفاوته. باید خودشون رو بشناسن و رو ویژگی‌های منفیشون کار بکنن، برطرف کنن، ویژگی‌های مثبت رو قوی بکنن، برسن به وسط پیشرفت شخصیتی. این کاری که می‌خواستم بکنم برای بچه‌هامون، برای بچه‌های روز که گفتم ویدیوش هم بگیریم یوتیوب بزنیم برای بچه‌ها، این تست MBTI رو خیلی ساده مطرح میکنم، آموزش میدم. خب هر کی تیپ شخصیتیش به دست میاد. بعد حالا که فهمیدیم که مثلا آقای خسروانی چه تیپی داره، آقای محمد جان چه تیپی داره، حالا اینا باید تلاش بکنن همه ویژگی ها رو داشته باشن. مثلا شما میگه من برونگرا هستم یا درونگرا، میگه خب برونگرا، من برونگرام، شما درونگرا. خب الان شما کار بکنی برونگرا بشین، منم باید کار بکنم درونگرا بشم. هی جفتمون باید جفتشو داشته باشیم. میگه مثلا حسی هستی یا اینکه مثلا فکری هستی، خیلی اهل احساسات تصمیم میگیره یا نه فکرت و عقلت و منطقت به احساس، جفتش باید قوی بشه دیگه. ببین افراد هر تیپی شخصیتی که هستن باید ویژگی‌های مثبت همه تیپ‌ها رو در خودشون قوی بکنن. نه اینکه ما بگیم مثلا ما ENFP هستیم مثلا، خب این مثبت این منفی، تمام. منفی‌ها رو باید کار بکنی، مثبت‌های همه تیپ‌ها رو به خودت اضافه بکنی. وقتی همه ویژگی‌های مثبت همه تیپ‌ها رو در خودت نهادینه بکنی، واقعا آدم موفق شدی. خب پس تیپ شناسی، شخصیت شناسی، خودشناسی، این میفهمی شما کجا وایسادی. حالا کجا باید بری؟ اونجایی که پذیرشت زیاد بشه. کجا پذیرشت زیاد میشه؟ ویژگی‌های مثبت همه رو داشته باشی، ویژگی‌های منفی همه رو بزنی دفع کنی. در مسیر رشد و کمال شخصیتی قدم بذاری. اون آدم موفقیه، هم انعطاف پذیره، هم سختگیره. ببین جفتشو با هم دیگه داره. هم احساساتی تصمیم میگیره، هم فکری تصمیم میگیره، جفتشو با هم داره. هم برونگراست، هم درونگراست، جفتشو با هم دیگه داره. همه اینا رو با هم داره، عالیه. پس یه نوجوان و جوان باید در این مسیر حرکت بکنه که بتونه واقعا موفقیت رشد شخصیتی رو به دست بیاره، دستاورد خیلی خوب داشته باشه.
ولی همه این حرفا بدون موفقیت مالی به درد میخوره. چیزی که تو ذهن نوجوانه مهمترین دغدغش موفقیت مالی و خرید چیزهای مادی هستش که دوست داره. من بهش توصیه میکنم به جای اینکه صرفا به مسائل مادی فکر بکنه، به مسائلی مهمتر از مسائل مالی که خودش هست فکر میکنه. همیشه به نوجوانایی که میان دوره مسیر ثروت ساز توصیه میکنم، میگم مهمترین دارایی که هستی خودت هستی، قدر خودتو بدون. این ترازنامه‌ای که نوشتی اینقدر سکه داری، اینقدر طلا داری، اینقدر سهام داری، اینقدر نقره داری، اینا ارزشمنده، قشنگ، عالیه، اینا یه بحث. مهمترین داراییت خودتی که قدرشو بدون. هر چقدر کتاب بخونی، دوره آموزشی بخونی، موفق‌تر میشی. این دوره آموزشی، ویدیوی آموزشی رو دیدی، دائم قائم به آموزش باش، تلنگری باشه برات که بتونی از الان شروع بکنی. دانشت به جانجا برسه، همین میدانی که نمیدانی، پس تلاش بکن و بپذیر و یاد بگیر. مشاوره بگیر، راهنمایی بگیر، فکر خوب بگیر، موفق بشی. سوالی چیزی مونده محمد جان؟ عالی، هیچی نه. ممنون ازت. عزیزان دلم، امیدوارم از مشاهده این ویدیوی آموزشی لذت برده باشید. همیشه خوشحال و خندان و شاد باشید. بهترینا همیشه نصیبتون بشه. هر سوالی، مسئله، دیدگاهی داشتید برای ما کامنت بفرمایید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار، خدا حافظ.